درود عزیزان، من دیبا نوروزنژاد هستم. به کانال سکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به سریال داستان یک شب قسمت 28 ترکیه هستش. لطفاً برای مطلع شدن از ویدیوهای جدید کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو هم روشن کنین. تو ختم سوده ماهر که با ژانفزا قهر بوده میاد و فرمانم میاد شروع میکنه به ناراحتی کردن و از اونور آصف خان میاد بهش یه چک میزنه و میگه به خودت بیا. آفت میگه مهمونا رو رد کنین برن. آصف خان میگه هنوز هفتم زنت هم نشده، خجالت نمیکشی میخوای زن کاباره‌ای رو برداری و بیاری؟ بی شرف. 7 سالم بگذره اون دختره نمیتونه عروس این خونه بشه. فرمان اسلحه ماهر رو از کمرش میکشه بیرون و میخواد خودشو بکشه. ماهر با فرمان درگیر میشن و تیر هوایی زده میشه و فاطمه هم قش میکنه. ماهر و جانفزا میشینن توی حیاط به حرف زدن و ماهر به جانفزا میگه نزدیک بود تیر بخورم. اصلا هم حالمو نمیپرسی. اصلا برام ارزش قائل نیستی. جانفزا میگه چه ارزش قائل بودنی؟ تو منو ترک کردی و رفتی 3 روز خونه نمیای و من توی اون خونه بزرگ تنها موندم. ثریا میاد پیششون و متوجه قهرشون میشه. ماهر نمایشی دست جانفزا رو میگیره و با خودش میبره. هاندان میاد خونه کورشاد که بگه باید برای دخترت پدری کنی که میبینه کورشاد نیست و از پنجره میبینه که کورشاد و گلزار از ماه عسل برگشتن و با ساز و دهل میخوان وارد خونه بشن. میاد بیرون و شروع میکنه به رقصیدن. کورشاد میگه آهنگو قطع کنی. هاندان یادآوری میکنه که بعد از مراسم رونمایی از شو اوزان میخوایم ساره رو نشون کنیم. ماهر و جانفزا با بحث مسیر رو طی میکنن و به خونه میرسن. ماهر وقتی که میبینه خونه نامرتبه و جانفزا برای خودش کلی خوراک خورده فکر میکنه که اصلا برای خودش جشن گرفته و به فکر ماهر نبوده. ساکشو جمع میکنه که بره. جانفزا تنها میشینه و شروع میکنه به گریه کردن و یاد خاطراتشون میفته. ماهر هم میره لب دریا و یکم فکر میکنه و بعد میاد جلوی خونه توی ماشین میشینه. گلزار نشسته برای سوده داره گریه میکنه که فرمان میاد میگه هر چقدرم میخواین ازم انتقاد کنین و سرزنشم کنین و بگین کار زشتیه برام مهم نیست. من الان به عنوان یه مرد بیوه میخوام افسانه رو با خودم ببرم. مادر بزرگ مخالفت میکنه و فرمان باز پافشاری میکنه ولی افسانه میگه اگر بخوای ببریمم چه فایده؟ مامان و بابات که منو نمیخوان. چطوری تو اون خونه بمونم؟ اصلا مگه تو نگفتی مامانم جانفزا رو از سقف انداخت پایین؟ الانم بیام و یه بلایی سر بچه من بیاره. تا مامانت نیاد اینجا نگه میتونی عروسم باشی، من پام رو توی اون خونه نمیذارم. کورشاد از فرمان میپرسه جریان چیه؟ این دختره چی میگه؟ فرمان میگه من چه میدونم، از زنت بپرس. وقتی جانفزا افتاد اونم اونجا بوده، مگه نه زن داشت؟ مادر بزرگ و کورشاد زنگ میزنن به جانفزا و میگن جریان افتادن چیه؟ چرا به ما نگفتی؟ باید بریم ازشون حساب بکشیم. جانفزا میگه من نیازی ندارم که همه چی زندگیمو بهتون بگم. الانم بین من و ماهر شکرابه، چون که ازدواج بابام و دختر و پسرش مشکلاتش تمومی نداره. ماهر نمیتونه اوزان و خانوادم و بابام رو تحمل کنه. ماجراشون تمومی نداره، ماهرم کلافه شده. مسئله تراس رو باز نکنین و به ایلمازها چیزی نگین. منو توی شرایط سخت قرار ندین. مادر بزرگ و کورشاد عصبانی میان توی پذیرایی و کورشاد به گلزار میگه چرا مسئله تراسو به من نگفته بودی؟ گلزار میگه تو هم همه چیزو به من نمیگی. یه شب قبل از عقدمون رفتی پیش هاندان. فیلمتونم هست. همدیگر رو بغل کردین. ولی من علیرغم همه چیز باهات ازدواج کردم. حالا بفهم که همه چیز رو نمیشه گفت. هاندان یه لیست تهیه کرده برای صالح که برای نامزدی لوازم رو تهیه کنه. صالح میگه این لیست همینطوری ادامه داره، یکم زیاد نیست؟ هاندان میگه تازه کمم هست. مگه نه اوزان؟ اوزان میگه نمیدونم. صالح دختر گرفتن از ما سخته. از کلانتری به صالح زنگ میزنن و صالح از ساره خداحافظی میکنه و میره. ساره به مادرش اعتراض میکنه بابت لیستش و هاندان میگه این حرکتهای فقیرانه چیه؟ تو دیگه کلفت کلیمجیا نیستی. باید ارزش خودتو بدونی تا همه قدرت رو بدونن. بعد از رفتن ساره هاندان به اوزان تذکر میده که انقدر به گوگشه فکر نکن و انقدر به دیدارش نرو، کارمونو خراب نکن. صالح به ماهر زنگ میزنه و خیلی رسمی گزارش کار میده که راشد کارا یه دختر به اسم گوگچه داشته که دارن اطلاعات بیشتری ازش به دست میارن.
ماهر به صالح میگه چرا اینطوری داری با هم حرف میزنی؟ منم دلم گرفته، بیا بریم یه چایی بخوریم و با هم دیگه یکم درد و دل کنیم. صالح میگه فعلا یه مدت همینجوری باشه جناب کمیسر. عزت زیاد. بعد از اینکه ماهر قطع میکنه میگه خوبه. زنم اون تو رفیق صمیمم داره اینطوری برخورد میکنه. توی ماشین راحت نیست و جانفضا لباسای مرتب پوشیده و به ماهر زنگ میزنه و میگه یه نفر پشت در رو میخواد در رو باز کنه. ماهر که جلوی در پارک کرده میگه میخوای برو از گوشه در ببین کیه. جانفضا میگه نه اگر بهم شلیک کنه چی؟ میخواستم به پلیس زنگ بزنم ولی یاد تو افتادم. در کشو رو باز و بسته میکنه و میگه میشنوی صدا رو؟ انگار واقعا یکی هست. میشه بیای؟ ماهر میگه باشه من تا 10 دقیقه دیگه اونجا هستم. وقتی ماهر میاد خونه جانفضا میگه دیشبم همینطوری بود یه صداهایی میشنیدم. شاید آدم تنهاست یه صداهایی میشنوه. ماهر که جانفضا رو آماده میبینه بهش میگه جای این حرفا میتونستی بگی بمون. جانفضا میگه به مردی که 3 روز منو تنها گذاشته نمیگم بمون. ماهر میخواد بره که جانفضا میگه من امشب نمیتونم بخوابم. میتونی توی حال بخوابی و به رابطمون فکر کنی. ماهر لبخند میزنه و میگه حداقل یه دوش بگیرم. جانفضا تو رخت خواب خودش خوابش نمیبره و میاد توی پذیرایی کنار ماهر میخوابه. صبح هاندان سرزده میاد خونه مادر بزرگ و میگه برای کارای نامزدی دخترم درگیرم. اینجا اومدم که این انگشتر رو بدم که کورشاد توی نامزدی به دخترش بده. مادر بزرگ میگه این انگشتر مادرمه دست تو چی کار میکنه؟ هاندان میگه کورشاد سالها قبل اینو بهم داده بود. انگشتر رو میده به گلزار. ثریا میاد دیدن جانفضا و جانفضا بهش میگه من نمیخواستم ناراحت بشی. خونه من خونه تو هم هست. نمیخوام اصلا معذب بشی و خیلی دوستت دارم. حتی قبل از اینکه با ماهر آشنا بشم من تو رو دیدم و مثل مادر خودم میبینمت. همدیگر رو بغل میکنن و ثریا میگه نمیدونم اون روز احساساتی شدم. شاید به خاطر اینکه پسرم داشت میرفت. بعدم به رفیق دهنلقم گفتم و حتما ماهرم خیلی ناراحتت کرده. ماهر کورشاد و صدا زده توی قهوه خونه که صحبت کنن و کورشاد میخواد راجب رابطه ماهر و جانفضا حرف بزنه که ماهر میگه مسئله راجب جانفضا نیست. تو حریم خصوصیمون دخالت نکن. سلیم مرده. 3 روز قبل بهش چاقو زدن. احتمالاً وقتی که داشته با تو صحبت میکرده. راشد یه دختر داشته. از گروهک یا سازمان بوریس چیزی میدونی؟ کورشاد میگه من با خود بوریس هیچ وقت صحبت نمی کردم. با آدماش حرف می زدم. نمیدونستم کی پشتش هست. ماهر میگه در مورد بابام چی؟ بابام میدونسته که میمیره. کورشاد میگه بابات رو تهدید کرده بودن که به این کارا کاری نداشته باشه. ولی خدا بیامرز دست بر نداشت. ماهر راجع به پول میپرسه که ممکنه پدرش گرفته باشه یا نه. کورشاد میگه فکر نکنم بابات گرفته باشه. بعدش هم اگر گرفته بود پس چرا تهدیدش میکردن؟ منم نمیخواستم پدرتو بکشم ولی به هم دستور داده بودن که از بازی خارجش کنم و منو هم تهدید کردن که خانوادمو میکشن. ثریا راجع به اختلافات جانفضا میپرسه و جانفضا یه کمی از اختلافاتشون میگه. ثریا نصیحتش میکنه که شوهرتو باید به خونه دعوت کنی. اون لباسی که برات خریده بودم و بپوش. آرایش کن. این چیزا رو من باید بهت بگم. اوزان میاد پیش پدرش و به نمایش مد دعوتش میکنه میگه ولی با گلزار خانم نیا چون که مامانم اونجاست و نمیخوام اوقات تلخی بشه. کورشادم قبول میکنه و گلزار اینو میشنوه و میره داخل. ماهر میره پیش مادرش و از اون فیلم و پول سراغ میگیره. ثریا میگه من از فیلم خبر ندارم. اگر ما پول داشتیم که اینقدر سختی نمیکشیدیم. ماهر از راشد میپرسه که وقتی ازدواج کرد ازش خبردار شدی؟ با خانواده‌اش روبرو شدی؟ ثریا میگه ما هیچ وقت رابطه خانوادگی نداشتیم. حالا تو به من بگو چرا دختر پریون منو ناراحت میکنی؟ حرفای جانفضا رو برای ماهر تعریف میکنه و میگه اونا خانواده‌اش هستن. چرا از اینکه اونا میان ناراحت میشی؟ ماهر شروع میکنه به ناراحتی کردن از اینکه هر روز خانواده‌اش میان و نمیتونه اونا رو از زندگیش حذف بکنه و یه تعادلی برقرار کنه. من سعی دارم ازش محافظت کنم ولی اون گوش نمیده. اوزان میاد خونه و به مادرش میگه صالح یکم از دست درخواستات ناراحت شده بود. هاندان میگه اگر میخواد با دختر کورشاد کلیمجی ازدواج کنه بایدم اونا رو تهیه کنه.
اوزان میگه فکر میکنم یه موقع‌های شیزوفرنی داشته باشی، چون که تو خوب میدونی که ساره دختر کورشاد نیست، ولی خودت هم دروغ خودتو باور کردی. دروغا و داستانای تو نقشه های منو هم خراب میکنه. ما نقشه نداشتیم که ساره رو افشا کنیم. دختره رو انداختی وسط. هاندان میگه لباس اصلی کلکشنمونم رسیده. فردا اونو ساره میپوشه. اوزان میگه نه، اونو ساره نمیپوشه، کسی دیگه ای میپوشه. لطفاً ویدیو رو لایک و تبلیغات رو کامل نگاه کنی. ماهر میاد خونه و به جانفضا میگه از اینکه رفتی و همه چیزو به مادرم گفتی عصبانیم. من مردی نیستم که خونه رو ترک کرده باشم. جلوی در میخوابیدم. اون شبم جلوی در بودم به خاطر اینکه دروغ کوچیک لو نره چیزی نگفتم. غذای جانفضا میسوزه و ماهر میگه زود باش آماده شو که با هم دیگه بریم بیرون. فرمان ثریا رو آورده خونه کلیمجی که شبونه افسانه رو بدزدن. ماهر جانفضا رو آورده همون جایی که شب اول با صالح ساندویچ خوردن. ساندویچ ها رو میگیره و میاد با جانفضا شروع میکنه به حرف زدن به عنوان یه پسر غریبه. 2 پلیس که اون برتر نشسته بودن فکر میکنن که ماهر مزاحمت ایجاد کرده و میان ازش کارت شناسایی میخوان و میفهمن که اون کمیسر ارشدشونه. جانفضا میخنده و میگه آره خواستم بندازم زندان بفهمی چه حسی داره. فرمان میاد در خونه کورشاد رو باز میکنه با کلید و اشتباهی میره توی اتاق مادر بزرگ. کورشادم سر و صدا رو میشنوه و میاد با عصای مادر بزرگ میزنتش. فرمان و ثریا ناموفق برمیگردن به سمت خونه. سر میز صبحونه هاندان به ساره میگه انقدر دلت برای صالح نسوزه. توی مراسم لباس ویژه کلکسیون رو میپوشی. روی صحنه راه میری و لباس رو معرفی میکنی و منم دخترم رو به همه معرفی میکنم. اوزان زنگ میزنه به جانفضا که برای اومدن به سالن مد متقاعدش کنه و جانفضا میگه باید با ماهر صحبت کنم. قول نمیدم ولی سعی میکنم که بیام. ماهر صحبتشون رو از پشت سر میشنوه و بهش میگه همونطور که خودت گفتی احتیاجی به اجازه گرفتن نداری میتونی بری. دوباره با هم دیگه بحثشون میشه و ماهر میگه هر جا میخوای بری برو ولی ته این قضیه خیلی ناراحت میشی. تو خونه مادر بزرگ دارن صبحونه میخورن که ثریا میاد و میخواد با کورشاد صحبت کنه و بهش میگه ببینین شما منو خیلی ناراحت کردین. تا امروز من سکوت کردم ولی الان به خاطر بچه هامون سکوت نمی کنم. پسرمو خیلی ناراحت کردین. مسبب جداییشون شما هستین. خواهش میکنم که دستتون رو از زندگی مشترک بچه ها بکشین بیرون. اگر جانفضا بین خودشون و خانواده‌اش فاصله قرار نده، زندگیشون از هم میپاشه. ماهر و صالح با هم قرار گذاشتن و ماهر از صالح عذرخواهی میکنه و صالح هم میگه بابا من گفتم این دختر متواضعیه. حالا رفته توی عمارت زندگی میکنه و این همه وسایل برای نامزدی از من میخوان. ماهر وقتی دستنگی صالح رو میبینه میگه باشه اینا رو براش میخریم و من کمکت میکنم و بهت پول قرض میدم. فرمان توی حیاط نشسته و فاطمه میاد بهش میگه کجایی پسرم؟ نه سر شام هستی نه سر صبحونه. وقتی متوجه میشه که فرمان از اینکه نمیتونه افسانه رو بیاره این خونه ناراحته بهش میگه من یه کاری میکنم که مادرت راضی بشه که برین خواستگاری افسانه. برای ساله پیام میاد که دختر راشد رو پیدا کردن و به ماهر میگه. فاطمه میاد پیش آفت و میگه باید بری خواستگاری افسانه و اونو برای پسرم بیاری وگرنه نه زندگی برات میمونه نه خانواده‌ای و تنها توی زندان میپوسی. ماهر رفته کنار دریا و داره به جانفضا فکر میکنه. زمانی که جانفضا میخواسته بره پیش سارا و موهاشو صاف کرده بود و سر لباسش و موهاش با همدیگه بحث کرده بودن. از کلانتری به ماهر زنگ میزنن و میگن برای این ملاقات گوگچه کارا مجوز صادر کردیم. کورشاد به اوزان زنگ میزنه و میگه راجع به جانفضا یه مقداری ازش دور بمون. اوزان میگه چرا چیزی شده اشتباهی از من سر زده؟ کورشاد میگه نه. امروز ثریا خانم اومد و میگه ماهر و جانفضا مدام راجع به ما دعواشون میشه. خب زنم حق داره. یه مدت ازشون دور باشیم. اوزان بعد از اینکه قطع میکنه میگه نمیدونه که من تا نفس اونا رو قطع نکنم نمیتونم نفس راحت بکشم. جانفضا توی خونه نشسته و داره به دعواهاشون با ماهر فکر میکنه.
ماهر میره دیدن گوگچه و سعی میکنه باهاش ارتباط بگیره و بهش میگه من دوست پدرت هستم، کمیسر هستم، میتونم بهت کمک کنم. بعد متوجه میشه که همون عکسایی که توی اتاق عکاسی اوزان دیده بوده متعلق به گوگچه بوده. بهش میگه تو اوزان رو میشناسی؟ گوگچه به هم میریزه و شروع میکنه به داد زدن و دکتر و پرستار میان داخل. اوزان بهترین لباس کلکسیون رو برای جانفزا میاره و جریان این که مادر ماهر رفته پیش پدرشون رو تعریف میکنه و میگه اون گفته که اگر ما ازت دور نمونیم ماهر طلاقت میده. منم از این موضوع عصبانی شدم. آخه مگه زندگی زناشویی اینطوری میشه که به خاطر ارتباط داشتن با خانوادت بخواد به جدایی ختم بشه؟ ببین جانفزا، من داداش بزرگترتم. یه چیزایی بهت میگم ممکنه که بهت بر بخوره. ولی اینکه ماهر همه رو خصوصا تو رو تحت فشار میذاره تقصیر خودته. تو بهش اجازه میدی. من هر وقت شما رو کنار هم دیدم اون با عصبانیت باهات رفتار کرده. میدونی چرا شوهرت منو دوست نداره؟ من بهت میگم. چون که میدونه که مثل همه نمیتونه منو مدیریت کنه. چون ماهر اینطوری خواسته بابام به من میگه که از خواهر دور بمون. ببین این لباسا رو برات آوردم چون که برام مهمه که خواهرم کنارم باشه. نمیخوام افسارتو بدی دست شوهرتو زیر سایه شوهرت زندگی کنی. اما اگر میگی من اینطوری خوشبختم من دیگه حرفی نمیزنم. زاره به ساله زنگ میزنه و میگه من خیلی خوشحالم. امشب میخوام برم روی صحنه و بهترین لباسو میپوشم. تو هم یه لباس مناسب بپوش که برازنده من باشی. چون که قراره کنار من وایسی. کورشاد داره آماده میشه برای سالن مد و وقتی که متوجه میشه که هاندان انگشتر رو آورده میگه بس دیگه. چقدر گل منو میخواد اذیت بکنه. گلزار آماده شو با هم دیگه میریم. آفت و فرمان و ثریا هم آماده شدن که برن خواستگاری افسانه. ماهر میاد خونه و میبینه که جانفزا نیست و میفهمه که برای مراسم رفته. جانفزا لباسی که اوزان آورده بوده رو پوشیده و داره به سمت سالن میره. کورشاد و گلزار رو توی سالن میبینه و به پدرش میگه من ناراحت شدم که مامان ثریا اومده پیش شما. چرا همه خصوصا ماهر همش سعی میکنن که منو مدیریت کنن؟ گلزار میگه ای وای تو از لج ماهر اومدی اینجا؟ جانفزا میگه بابا درک میکنم که ماهر و مادرش ازت متنفر باشن ولی ماهر صاحبم نیست. ساره داره به ساله میگه یه پاپیونی چیزی میزدی. اوزان میاد سر میزشون و ساره میگه من کی برم پشت صحنه بخوام آماده بشم. اوزان میگه ساره به نظرم هر حرفی که مامان میزنه رو باور نکن چون که اون لباس رو یکی دیگه میپوشه. وقتی که جانفزا وارد میشه اوزان میگه آهان اومد. هاندان از دیدن گلزار کنار کورشاد عصبانی میشه. خانواده کورشاد میان سر میز ساره و ساله به ماهر زنگ میزنه و میگه جانفزا اینجاست و اونم میگه برام لوکیشن بفرست. مادر بزرگ و ماویش و افسانه سر میز شام هستن که آفتینا میان خواستگاری افسانه. مادر بزرگ میگه نمیشه این دختر رو ببری. چطوری این دختر رو بدم دستت؟ نوه منو از سقف انداختی پایین. با آفت دعواشون میشه و آفت میگه اون یه حادثه بود. پسرت با نقش جون یکی رو گرفته. من آدم بدی نیستم. پسر تو بده. من مثل پسر تو قاتل نیستم. مادر بزرگ میگه زیاد طول نمیکشه. به زودی جون یکی رو میگیری. آفت میگه اگر اینقدر مشتاقین که افسانه اینجا بمونه بگیرین. ما دختره رو نمیبریم. مال خودتون. این دختر عروس امارت نمیشه. فرمان ناراحت میشه و میگه زنده داشت تو یه چیزی بگو. ثریا میاد جلو و میگه بس دیگه تو که پسر نداری. این بچه رو به این بامزگی آوردین چرا بهش ظلم میکنی؟ فرمان پسر تنی آفت خانم نیست. تو کیو برای کی نمیگیری؟ فشن شو شروع شده و هاندان داره با خشم به کورشاد و گلزار نگاه میکنه. گلزار میگه من میخوام برم سرویس بهداشتی و قبول نمیکنه که کورشاد همراهیش کنه. هاندان هم پشت سر گلزار میره. جانفزا رو دارن آماده میکنن که آخرین نفر بره روی صحنه و ساره میاد بهش میگه لباسو قاپیدی؟ بازم پرنسس شدی. جانفزا از اون خانم چند دقیقه وقت میخواد که با ساره تنها باشه. گلزار دستشویی رو پیدا نمیکنه و میاد توی اتاق سونا. هاندان با گلدون میزنه پشت سرش و در رو روش قفل میکنه. ساره میگه من این رو نمیفهمم. من و اوزان مامان بابامون یکی‌ان. ولی چطوری تو هنوزم الان ارزشمندی؟
جانفضا میگه اعصابمو خورد نکن به خاطر یه لباس داری این حرفا رو میزنی؟ ساره میگه آره عزیزم برای تو یه لباس معمولیه. لباسیه که هر روز میپوشی. ولی میدونی برای من یعنی چی؟ یعنی خانوادم که حتی تصورشونم نمیکردم که الان اونم داری از من میگیری. جانفضا میگه واقعا باورم نمیشه. ساره باشه درش میارم تو بپوش. اوزان میاد داخل و میگه اینجا چه خبره؟ جانفضا میگه ساره میخواد این لباس رو بپوشه. اوزان میگه فشن شو داره تموم میشه. تو آخرین نفری باید بری روی صحنه بیا. گورشاد به صالح میگه نمیدونم خانومم کجا غیبش زد. گلزار توی سونا به هوش میاد و میگه اینجا چقدر گرمه و شروع میکنه به زدن شیشه ها. ماهر میاد به سالن مد و همزمان جانفضا رو دست تو دست اوزان روی صحنه میبینه. میره جلو و میگه فوراً از صحنه بیا پایین. فوراً. همه بهت زده به ماهر نگاه میکنن. دوستان عزیزم اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک و برای دوستانتونم بفرستین و نظراتتون رو هم کامنت کنین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.